بچه سلام، امروز میخوام بهتون 7 ویژگی یک برنامه عملیاتی رو بهتون بگم برای کسایی که برنامه مینویسن اما بهش عمل نمیکنن. تا آخر کلیپ همراهمون باشین و این 7 ویژگی رو ببینید و حالش رو ببرید. حالا این کاری که باید بکنید بچه ها، که بارها و بارها همیشه گفتم، اینه که باید هدف گذاری شفاف داشته باشید. یعنی این که دقیقا مشخص بکنید آقا من الان دارم درس میکنم، چرا دارم درس میکنم، تلاش میکنم، چرا دارم تلاش میکنم، کدوم دانشگاه میخوام قبول بشم، چه رشته هایی رو میخوام در آینده بخونم، اصلا بازار کارشون رو بشناسم. یه مقداری با آینده خودمونی که میخوام چقدر درآمد داشته باشم، چه خونه ای داشته باشم، دقیقا این هدف باید مشخص باشه و کاملا شفاف باشه. یعنی تو دقیقا بدونی داری چرا تلاش میکنی. مورد بعدی اینه که این هدف ها رو بنویسید. تا میتونید هدفاتون رو بنویسید که این ملکه ذهنتون باشه، همیشه روبروتون باشه، که یادآوره این باشه که آقا من چرا دارم تلاش میکنم. پس هدفی که نوشته نشه هدف نیست. مورد سوم، چشم انداز مشخص کنید. بچه ها برای خودتون مشخص کنید که آقا من بعد از این هفته چقدر باید کتابای خودم رو جمع‌بندی بکنم، یا آخر این ماه به کجا میخوام برسم، کتابامو میخوام به چه سطحی برسم، چقدر میخوام درس رو جمع‌بندی کنم، 10 بخونم، 11 بخونم، چقدرشو قرار بخونم، بدونم که اسفند ما دقیقا میخوام چیکار بکنم، بدونم که عید چه برنامه‌ای خواهم داشت. اینها رو همه رو باید کاملا مشخص بکنید. یه نکته هم بهتون بگم بچه، هر چقدر شما زمان رو بیشتر در نظر بگیرید برای اینکه یه کاری رو تمام بکنید، تنبل میشید. بگین آقا مثلا برای فصل 2 ریاضی یک روز بیشتر زمان نیاز نیست، چرا من باید 3 روز براش وقت بدم؟ زمانی که شما چشم اندازاتون رو مشخص میکنید، زمان منطقی رو به برنامه خودتون میدید. چهارمین مورد اینه که ابزار رسیدن به هدف رو مشخص کن. آقا من برای اینکه از این نقطه آ بخوام به ب برسم، یک مسیری رو باید برم، از یک سری ابزار باید استفاده بکنم. مثلا یک دانش آموز کنکوری باید بدونه که یه سری چیزا رو باید یاد بگیره. ابزارش چیه؟ روش مطالعه، تنخانی، روش تست زنی، کنترل استرس و استراب، درس بخونه، تست بزنه، تست زماندار بزنه، برنامه ریزی داشته باشه. اینها ابزاری هستش که یک دانش آموز کنکوری میتونه کمک بکنه که موفق باشه. حالا اگر من این ابزار رو بشناسم، روشون کار بکنم، وقت بذارم، اون موقع میتونم نتیجه دلخواهم رو بدون شک برسم. بچه‌ها برای امروز کافیه، نمیخوام کلیپم خیلی طولانی بشه. ما تقریبا 4 تا رو گفتیم، 3 مورد مهم دیگه مونده که اون رو فردا حتما پستش میکنیم برای اینکه پست بعدی رو از دست ندیم. این پست رو لایک بکنین، نظراتتون رو کامنت بذارین، سوالی دارین بپرسین که ما باز هم بتونیم در موردشون کلیپ درست بکنیم و جواب سوالتون رو بدیم. دمتون گرم.